این داستان درباره مردی به نام ادی است و از پایان شروع می شود. از مرگ ادی در زیر آفتاب. شاید شروع داستان از انتها عجیب به نظر برسد، اما هر پایانی آغاز هم هست. فقط آن لحظه این را نمی‌دانیم. آخرین ساعت زندگی ادی هم مثل خیلی های دیگر در روبی پیر گذشت. یک شهربازی کنار اقیانوسی خاکستری. شهربازی جذابیت‌های عادی داشت. گردشگاهی در امتداد ساحل، یک چرخ و فلک، چند رولر کوستر، ماشین‌های ضربه‌خور، یک دکه شکلات تافی و دالانی که در آنجا میشد به دهان یک دلقک آب شلیک کرد.